میدونی چی از خوابیدن توی خونه‌های قدیمی بدتره؟ این که نصف شب از خواب بپری چون کسی توی گوشت زمزمه کرده، ولی وقتی چراغو روشن میکنی هیچ کس اونجا نیست. اونا همیشه همونجا هستن، پشت پرده، پشت آینه، پشت سرت، و وقتی یه ویدیو مثل این رو نگاه میکنی فقط یه چیزو میخوان: توجهت. پس اگه صدای این داستان رو میشنوی یعنی هنوز وقت داری که دکمه سابسکرایب رو بزنی تا همیشه با ما توی تاریکی بمونی. اما عجله کن، چون به شیبا همین حالا پشت سرت ایستاده. بخش 1: ورود به خانه نفرین شده. سال 1971 خانواده پرمند متشکل از پدر و مادر یعنی راجر و کارولین و 5 دخترشان خانه‌ای قدیمی در روستای هیلیسویل ایالت رود آیلند خریداری می‌کنند. خانه‌ای با محوطه‌ای بزرگ، دیوارهای چوبی پوسیده و فضای سرد و ساکت، بیش از حد ساکت. از همان لحظه ورود نشانه‌هایی از حضور چیزی ناپیدا به چشم می‌خورد. سگ خانواده سدی از ورود به خانه امتناع می‌کند. انگار چیزی در آستانه در حس می کند. اعضای خانواده نادیده می گیرند و مشغول چیدن وسایل می شوند. اما شب اول با صدای کوبیده شدن درها و قدم‌هایی در اتاق خالی آغازگر کابوسشان می شود و صبح روز بعد جسد سدی را بیرون خانه پیدا می کنند. بی حرکت، بدون خونریزی یا زخم. بچه‌ها ناراحت می شوند. اما راجر همه چیز را با توجیهات عادی آرام می کند. اما اتفاقات غیر عادی ادامه دارند. ساعت‌های خانه همه در ساعت 3:07 صبح از کار می‌افتند. صدای زمزمه از داخل دیوارها شنیده می‌شود. یکی از دختران می‌گوید شب گذشته زنی را دیده که به او خیره شده بود درست کنار تختش. مادر خانواده کارولین کبودی‌هایی روی بدنش پیدا می‌کند. کبودی‌هایی که خودش هم نمی‌داند چطور به وجود آمدند. اما چیزی در خانه بیدار شده. چیزی که سالها خوابیده بود و حالا با ورود این خانواده از خواب بیدار شده است. بخش 2: حضور نامرئی. کارولین هر روز ضعیف‌تر می شود. شبها خواب نمی بیند بلکه کابوس می بیند. یک شب وقتی همه خوابند صدایی از پایین خانه می شنود. به آشپزخانه می رود و ناگهان در بسته می شود. در تاریکی صدای تق تق می آید. صدای خنده کودک. نه، و خنده نبود، زمزمه بود. زمزمه ای از چاهی تاریکتر از شب. و دخترها هم شبها نمی خوابند. یکی از آنها ادعا می کند که چیزی شبها موهایش را می کشد. یکی دیگر میگوید دختر بچه‌ای به نام روری را می‌بیند که با او بازی قایم باشک می‌کند، ولی وقتی به دنبالش می‌رود فقط کمد تاریک را می‌بیند. کارولین سعی می‌کند آرامش خانواده را حفظ کند، اما حس می‌کند چیزی دنبال اوست. در یکی از شب‌ها وقتی تنها در زیرزمین است، توپ بازی بچه‌ها از جایی نامعلوم می‌غلطد و به پایش می‌خورد. بعد چراغ خاموش می‌شود، در بسته می‌شود. اون جیغ می‌کشد. در همان تاریکی صدای نفس کشیدن، نزدیک، خیلی نزدیک. روز بعد کارولین کبودی جدیدی دارد. کبودی مثل جای پنجه، اما راجر باور نمی کند. بخش 3: تماس با اد و لوریان وارن. کارولین که دیگر طاقت ندارد درباره محققان امور ماورالطبیعه به نام اد و لوریان وارن میشنود. آنها به دیدن خانواده میآیند. لوریان روانشناس و مدیومی با توانایی دیدن ارواح است. از لحظه ورودش به خانه حالش دگرگون می شود. می گوید چیزی اینجاست، چیزی تاریک و قدیمی. وارنها شروع به بررسی خانه می کنند. لوریان با دیدن درخت پشت خانه مکث می کند، جایی که انرژی سنگین در هوا جاری است. او می گوید احساس می کند شخصی در گذشته خودش را آنجا آویخته. صدای طناب را می شنود، صدای استخوانی که در لحظه ای خرد می شود. تحقیقاتشان آنها را به تاریخ خانه می برد. خانه در قرن 18 متعلق به زنی به نام بشیبا شرمن بوده، متهم به پرستش شیطان و قتل فرزندش. طبق اسناد او خودش را از درختی در محوطه خانه حلق آویز کرده و فریاد زده لعنت بر هر کس که این زمین را از من بگیرد. به گفته وارنها بشیبا خود را به خانه زده و هر زنی را که وارد شود تسخیر می کند تا بچه هایش را قربانی کند، مثل خودش. بخش 4: خانه زیر نظر. اد و لوریان تصمیم میگیرند برای جمع‌آوری شواهد تجهیزات ضبط صدا و تصویر در خانه نصب کنند. آنها دوربین‌هایی در اتاق‌های مختلف، آشپزخانه و سرداب قرار می‌دهند. شب اول ضبط اتفاقات زیادی رخ نمی‌دهد، اما شب دوم در ساعت 3:07 صبح درهای خود به خود باز و بسته می‌شوند. دمای اتاق‌ها به طور ناگهانی پایین می‌آید. دوربین یکی از اتاقها لحظه‌ای سایه‌ای تاریک را ثبت می‌کند که از کنار دختران می‌گذرد.
در تصاویر آهسته میتوان چهره‌ای زنانه با چشمانی سیاه را در آینه دید. فقط برای چند فریم لوریان به دنبال پاسخ به حیاط پشتی میرود. در کنار درخت حلق آویزی ناگهان غش میکند. پس از به هوش آمدن میگوید صدایی در ذهنش پیچید: آنها مال من اند تا ابد. کارولین روز به روز ضعیف‌تر و رفتارهایش عجیب‌تر میشود. شبها بیهوش در گوشه‌ای از خانه پیدا میشود. چشمهایش گاهی بیفروغ میشوند. لوریان میگوید تسخیر در حال تکمیل شدن است. بخش 5 بازی با مرگ. دختر کوچک خانواده آوریل ادعا می‌کند که روری همان دوست خیالی به او میگوید که مادرش می‌خواهد همه را بکشد. وارنها اتاق او را بررسی می‌کنند و دریچه‌ای مخفی به داخل دیوار پیدا می‌کنند. لوریان وارد می‌شود و درون آن فضا وسایل شخصی مربوط به کودکان گذشته را پیدا می‌کند. بچه‌هایی که در همان خانه مردند. در شب دیگر یکی از دخترها توسط نیروی ناشناس از تختش پرتاب می‌شود. صورتش خراش برداشته و فریاد می‌زند که زنی بالای سرش ایستاده بود. همه به اتاق هجوم می‌آورند ولی هیچ کس نیست. فقط بوی تعفن مثل گوشت فاسد. همان شب کارولین ناگهان به دخترش حمله می‌کند. چشمانش تیره و رفتارهایش غیر عادی است. اد و لوریان متوجه میشوند به شیبا در آستانه کنترل کامل اوست. آنها با کلیسا تماس میگیرند تا اجازه اجرای مراسم جنگیری را بگیرند، اما کلیسا موافقت نمی‌کند. هنوز شواهد کافی ندارند. ریشیه بخش 6 آینه تاریک. لوریان تصمیم میگیرد به عمق ذهن کارولین نفوذ کند تا ارتباط مستقیم تری با روح بگیرد. او با استفاده از آینه قدیمی و تمرکز سعی می‌کند به شیبا را احضار کند. در حین مراقبه چهره واقعی به شیبا ظاهر می شود. پوستی سوخته، چشمانی تو خالی و تنابی خونالود دور گردن. در لحظه‌ای کوتاه لوریان در یک فضای مرده فرو می رود. صدای جیغ نوزادان و صدای تناب کشیده شده و سپس تاریکی مطلق. او ناگهان به خود می آید و می گوید که به شیبا نه تنها بچه خودش را قربانی کرده، بلکه تمام زنانی که در آن خانه زندگی کردند را مجبور کرده به قتل فرزندانشان دست بزنند. اد می گوید اگر کاری نکنیم کارولین هم همین کار را خواهد کرد. در همان شب کارولین ناپدید می شود. دخترانش در خانه نیستند و سکوتی مرگبار در فضا جاری است. بخش 7 تسخیر کامل. کارولین با دختر بچه‌ای به نام آوریل ناپدید شده. وارنها به همراه افسر پلیس و دستیارشان خانه را جستجو می کنند. صدای جیغ از زیر زمین می آید. آنها پایین می روند و صحنه‌ای کابوسبار می بینند. کارولین روی دخترک خم شده. چشمانش سیاه، دهانش با خون آلوده. او چیزی زمزمه می کند. قربانیش کن. برای مالک این خانه. افراد حاضر سعی می کنند او را نگه دارند. اما او با نیروی غیر انسانی مقاومت می کند. وسایل در هوا معلق می شوند. زمین می لرزد. کارولین فریاد می کشد و سعی دارد کودک را بکشد. اد فریاد می زند که باید همینجا و همین الان جنگیری انجام شود. هیچ راهی برای انتظار اجازه کلیسا نیست. زمان به پایان رسیده. بخش 8 حلقه سیاهی. اد جنگیری را شروع می کند. کتاب مقدس در دست، بردهای لاتین روی زبان و کارولین که دیگر خودش نیست. او با زنجیر به صندلی بسته شده ولی در حین خواندن دعا شروع به لرزیدن می کند. ناگهان صندلی از زمین بلند می شود. بدنش می لرزد. صدایش دیگر صدای انسان نیست. فریاد می زند تو نمیتونی منو از اینجا بیرون کنی. این تون مال منه. ناگهان پوست گردنش کبود می شود. رد تناب ظاهر می شود. همان تنابی که به شیبا سالها پیش با آن خود را حلق آویز کرد. کارولین دوباره تلاش می کند خودش را آزاد کند. پلیس وارنها را نگه می دارد. اما اشیای خانه به اطراف پرتاب می شوند. در گوشه ای آوریل، کوچکترین دختر، از ترس می لرزد. لوریان به او نزدیک می شود و می گوید صدات می تونه مادرتو برگردونه. اونو صدا کن. بهش بگو تو رو رها نکنه. آوریل در حالی که اشک می ریزد فریاد می زند مامان نزار ازمون بگیرنت. برای لحظه‌ای کوتاه کارولین ساکت می شود. اشک از چشمانش می چکد اما دوباره به شیبا باز می گردد و این بار خشمگین تر. بخش نه چهره اهریمن. نور چراغ‌ها یکی یکی خاموش می شود. فقط نور ضعیف شمعی در گوشه زیرزمین روشن مانده. صدای گریه کارولین دیگر انسانی نیست. از گلویش صداهای عجیب بیرون می آید. چهره‌اش تغییر کرده. گونه‌هایش کشیده تر، چشم‌هایش سیاه و بیروح. تلاش می کند دعا بخواند. اما به شیبا لبخند می زند. لبخندی سرد، ساکت و بیرحم. سپس با صدایی خشن به او می گوید تو نمیتونی چیزی رو که مال منه پس بگیری. که ناگهان صندلی از زمین کنده می شود و با قدرت به سقف می کوبد. می خواهند کارولین را بکشند یا به شیبا می خواهد همه را بکشد.
لوریان ناگهان به سراغ جعبه موسیقی می رود. همان جعبه‌ای که دخترها با آن بازی می کردند. صدایش را بلند می کند تا کارولین بشنود. صدای آشنا، خاطرات آرامش بخش. کارولین برای لحظه‌ای دیگر آرام می شود. نفس زنان زمزمه می کند. آوریل و دخترم. اوئد می فهمد زمان طلایی رسیده. با صدای بلند و قاطع دعا می خواند. خانه می لرزد. صداهایی از دیوارها شنیده می شود. فریاد ارواح گذشته یا شاید قربانی‌های بشیبا. جدال با تاریکی. با ادامه دعاهای اد موجود درون کارولین بیقرار می شود. فریادهای غیر انسانی در فضا می پیچد. صندلی که کارولین روی آن بسته شده بود ناگهان به سمت دیوار پرتاب می شود. طناب از سقف آویزان می شود. درست مثل صحنه خودکشی بشیبا، انگار تاریخ تکرار می شود. کارولین تلاش می کند از پنجره فرار کند. دختر بچه را گرفته و جیغ زنان می گوید باید او را قربانی کند. پلیس و اد سعی می کنند جلو او را بگیرند، ولی قدرتی ماورایی انگار از او محافظت می کند. لوریان با صدایی محکم اما مادرانه فریاد می زند. تو یک مادری، به خاطر دخترت مقاومت کن. اون تو رو دوست داره. بشیبا نیستی تو. کارولین مکث می کند. برای لحظه‌ای کوتاه دوباره صدای خودش شنیده می شود. در چشمانش اشک جمع شده، اما بشیبا دوباره برمیگردد و با خشمی شدید به اد حمله می کند. همه چیز به لحظه‌ای بحرانی رسیده. بخش 11. بازگشت کارولین. در اوج وحشت و آشفتگی لوریان دست کارولین را میگیرد. چشمانش را میبندد و با تمام وجود خاطر شیرین از خانواده‌اش را در ذهنش بیدار میکند. تصویر یک پیکنیک، خنده دخترها، گرمای نور خورشید. ناگهان بدن کارولین میلرزد. انگار چیزی از درونش بیرون کشیده میشود. اد فریاد میزند و دعا را کامل میخواند. نور شدیدی در زیر زمین میتابد. اشیاء رها میشوند. فریادی گوشخراش همه جا را پر می کند. کارولین روی زمین می افتد. نفس زنان و در سکوتی که بعد از آن می آید فقط صدای گریه آرام آوریل شنیده می شود. کارولین دوباره خودش شده. چشمهایش باز می شود. به آوریل نگاه می کند و آرام می گوید من اینجام عزیزم. مامان اینجاست. وارنها و پلیس با حیرت به هم نگاه می کنند. آنها موفق شدند، اما هنوز ترسی در فضا باقی مانده. بخش 12. آرامش پس از طوفان. خانه به آخر آرام گرفته. دیگر صدایی نیست. نه زمزمه‌ای، نه قدمی از طبقه بالا. هوا سبکتر شده. دخترها به آغوش مادرشان پناه بردند. حتی حیوانات هم انگار آرام گرفتند. و لوریان خسته اما راضی وسایلشان را جمع می کنند. لوریان رو به همسرش می گوید باز هم موفق شدیم، اما هر بار چیزی از ما کم می کنه. و آنها با خانواده خداحافظی می کنند. کارولین از آنها تشکر می کند و میگوید هیچ وقت نمیتواند دینش را ادا کند. اد لبخند میزند و میگوید فقط مراقب هم دیگه باشید. این خودش قدرتمندترین حفاظ دنیاست. قبل از رفتن لوریان نگاهی به درخت پشت خانه میاندازد. هنوز همانجاست، ولی حالا ساکت و بی حرکت. بشیبا شکست خورده، اما شاید هنوز جایی در سایه ها چیزی منتظر باشد. بخش 13 پایانی. بازگشت به تاریکی. اد و لوریان به خانه باز می‌گردند. روز بعد صدای ضبط صوتی جدیدی را که در زیر زمین ثبت شده پخش می‌کنند. صدای اد، صدای کارولین و سپس صدایی که تا به حال نشنیده بودند. صدای آرامی می‌گوید این پایان نیست. لوریان سکوت می‌کند، نوار را متوقف می‌کند و نگاهی نگران به شوهرش می‌اندازد. او پاسخ نمی‌دهد، فقط آهی می‌کشد. در پایان آنها در دفترشان گزارشی جدید را روی میز می‌گذارند. پرونده‌ای مربوط به خانه‌ای دیگر، خانواده‌ای دیگر و حضوری دیگر. در دنیای وارنها هیچگاه واقعاً چیزی تمام نمی‌شود و شما بیننده عزیز بهتر است قبل از خاموش کردن این ویدیو نگاهی به پشت سرتان بیاندازید. شاید شما هم تنها نیستید. بعضی صداها توی شب واقعا صدا هستن غیره و بعضی درها وقتی باز میشن دیگه بسته نمیشن. اگه هنوز اینجایی یعنی یا شجاعی یا دیگه خیلی دیر شده. پس قبل از اینکه نور بره و سایه ها برگردن سابسکرایب کن تا هر شب یک قصه تاریک بشنوی و یادت نره بعضی چیزها فقط توی فیلم نیستن، بعضی چیزها همین جان.